آقای محمد زمانی قلعه به مدت 41 سال تجربه مرگ تقریبیشون رو رسانه‌ای نکردن. تا اینکه سال 1395 با اصرار دوستان و آشنایان رضایت دادن که بالاخره این واقعه همگانی شده و به طور جدی برای عموم مطرح و منتشر بشه. قبل از شروع بگم که یک ویدیوی دیگه از تجربه آقای زمانی قلعه در کانال داریم و فرقی نمی‌کنه که کدوم ویدیو رو اول ببینید. ولی اگر نیاز به یادآوری تجربه ایشون دارید از ویدیوی قبلی شروع کنید. و ضمن اینکه ویدیوی قبلی بیشتر از زبان خودشون هست و در یک جلسه توسط کسی ضبط شده و متفاوت از چیزی هست که در برنامه زندگی پس از زندگی گفتن. و آخر ویدیوی قبلی هم ادراکات ایشون از جهان دیگه هست که در پاسخ به سوالاتی که ازشون پرسیده شده گفتن. و این ویدیو هم ادامه ادراکات ایشون هست. من در سرتاسر تجربم صدای بسیار زیبا و بهتره بگم ملکوتی رو با تمام دل و جانم میشنیدم که بسیار عالی، آرام و نوازشگر بود و این صدا دارای مفاهیم زیادی بود. البته منظورم از صدا یا موسیقی اون چیزی نیست که در این دنیا تجربه میکنیم، بلکه برای اینکه بشه درکی از اون نوا داشته باشید من نام صدا یا موسیقی رو براش میگذارم. وگرنه بسیار بسیار عالی تر از چیزی به نام صدا یا موسیقی بود. اصلا چیز دیگه ای بود. حالا در این تشبیه که عرض کردم چنین در نظر بگیرید که در این ندا، آهنگ یا نوای فرضی و مثالی هر نوت اون موسیقی صدها و هزارها مفهوم متفاوت رو به من میرسوند. یا بهتره بگم که از اون به صورت فرضی نوت‌ها من معانی رو دریافت می‌کردم. ولی به قدری در این داده ها و اطلاعات تفاوت و تنوع وجود داشت که حتی دوتا نوت نمیتونست مثل هم باشه یا مثل موسیقی های زمینی ریتم مکرر و تکراری داشته باشه. افسوس که کلمات زمینی و ادبیات من ضعیف و بضاعت بیان مطلب من بسیار ناقص هست. به محض اینکه از جسمم خارج شدم به یک باره و با تمام وجودم درک و مشاهده کردم که تمامی موضوعاتی که درباره‌شون ناراحت بودم، همه مسائلی که به خاطرشون غم و غصه خورده بودم و همه مشکلاتی که حرص، غیظ و یا دغدغه‌ای درباره‌شون داشتم بدون استثنا دقیق، درست، مفید و با قاعده بودند. و همه چیز محاسبه شده، سنجیده شده، قاعده‌مند و سر جای خودش بوده. من با وضوح کامل درک و دریافت می‌کردم که تمام لحظاتی که در بدنم بودم، بابت هر چیزی که کمترین اندوهی داشتم کاملاً بیهوده و غیر لازم بوده و اصلاً نباید برای هیچ چیزی قصه می‌خوردم. و کاملاً برام روشن بود و می‌فهمیدم که همه قصه خوردن‌ها اشتباه محض بوده. حتی کسانی که به من ظلم و بدی کرده بودند در حقیقت نتونسته بودند کمترین آسیب یا آزاری به من برسونن. در واقع همه اون بدی ها رو نسبت به خودشون انجام داده بودند و نتیجه و اثری که در اثر آزار اونها برای من باقی مونده بود فقط وسعت و راحتی بود. مشابه این ادراکات رو خانم فاطمه سرکارزاده هم در تجربهشون مطرح میکنن. درباره نوع دیدم در یک جمله به طور خلاصه میتونم بگم اگر یک کره شیشه‌ای رو فرض کنید که شما در مرکزش قرار گرفتید و فرض کنید تمام سطح اون کره سطح چشم شما باشه، اون وقت چگونه میدیدید؟ من همه جهات رو به طور کامل میدیدم. در واقع بی نهایت درجه رو میدیدم. به علاوه این که مثل این دنیا نبود که فقط پوسته و رویه اشیا رو ببینم، بلکه جلو، رویه، درون و پشت هر چیز رو هم میدیدم. و هیچ چیز مانع نگاه هم نبود و کافی بود که فقط به یک چیزی توجه کنم تا اون چیز از بین تمام موجودات عالم برای من برجسته و نمود داده شده و بلادرنگ با تمام جزئیات درونی و بیرونیش و کل واقعیات وجودی و سرگذشتش برای من عیان و ارائه می شد. و به محض توجه کردنم به اون بدون صرف زمان تمام اطلاعاتش به طور جامع و کامل در اختیارم قرار می گرفت. به گونه‌ای که من کاملا درباره اون پدیده به اشراف و اطلاع کامل می رسیدم و نیاز به هیچ گونه توقف و توجه بیشتری روی اون نداشتم.
چون همه اون چه که از زمان شکل گیریش تا الان وجود داشت کاملا عیان و آشکار فهمیده میشد و من دریافت میکردم. در واقع میتونم بگم که ما در این دنیا بر مبنای حس بینایی این دو حالت رو داریم. نگاه کردن توسط چشم، دیده شدن توسط پدیده ها. اما در اون بود دو حالت دیگه جایگزین این موارد میشن. توجه کردن توسط شخص به جای نگاه کردن، ارائه اطلاعات از سوی پدیده ها به جای دیده شدن. در تجربه من میبایست تمام زندگیم رو از ابتدا تا زمان بیرون اومدن از جسمم دوباره و با تمام جزئیات زندگی میکردم و به اندازه قابلیت هایی که در خودم ایجاد کرده بودم، یعنی قابلیت هایی که خودم توسط عملکردهام در این دنیا برای خودم ایجاد کرده بودم. جایگاه هم رو در اونجا پیدا میکردم، یعنی جایگاه هم مشخص میشد و به وضوح دیدم که من کجای اون مثلا پادگان جای گرفتم. آیا سربازی هستم که جلوی درب ورودی باید پیشونگ کنه، یا کنار هواپیما نگهبانی بده، یا در اتاق تیمسار موقعیت شاخصی داره، یا افسری هستم که نزدیک تیمسار میشینم، یا خود تیمسارم و الی آخر. جایگاه من نتیجه کاملا منطقی و طبیعی اعمالم در این دنیا بود و بنابراین من کمترین اعتراضی به جایگاه و موقعیتم نداشتم، چون با تمام وجودم میدونستم و برام شکفته شده بود که من الان همونم و اون جایی رو دارم که خودم قبلا ساختم. در واقع من اونجا رو دیدم، پسندیدم و قصد موندن هم داشتم و اختیار هم به هم داده شده بود که بمونم، ولی در نهایت تصمیم گرفتم برگردم، چون فهمیدم که اگه به جسمم برگردم و تا وقتی که زمان واقعی برسه صبر کنم، در این فرصت دوباره‌ای که به دست میارم خیلی تغییرات در من اتفاق میفته. فهمیدم که من هنوز مثلا سطح دبستان رو گذروندم و حالا میتونم برگردم و به دبیرستان برم. پس نباید این فرصت رو از دست بدم. فهمیدم جایگاه من خیلی بالاتر از اون جایی میتونه باشه که قبلا به دست آوردم و آفریننده‌ای که این هستی، طبیعت، کائنات، نظام و نظم شگفت آفرینش رو ایجاد کرده برای من تدارک جای بهتری رو در دست اقدام داره و البته که برای همه ما بهترین ها رو میخواد. فهمیدم در اون دنیا چیزی که ملاک قرار میگیره سعی من در درست انجام دادن هر کاری هست که مربوط به منه و عشقی که با اون همراه میکنم. دریافتم که میتونم با تغییر رفتار و عملکردهام جایگاهم رو در نظام رتبه بندی شده جهان پس از این زندگی تغییر و ارتقا بدم. در اونجا وظیفه من دقیقاً درو کردن و استفاده کردن از محصولاتی بود که قبلاً، یعنی در دنیای جسمانی، فرصت کاشتنش رو داشتم. در مرور زندگیم لحظه تصادف رو هم با احاطه کامل دیدم. صدمات و دردهایی که در اثر تصادف به جسم فیزیکی من وارد می شد، بلافاصله از طریق یک منبع نور واسطه به انرژی یا نور بسیار رنگارنگ که هیچ کدوم از رنگ‌ها نظیری در این دنیای مادی ندارن تبدیل می شد و من شاید بتونم به نوعی اونو به رنگ طلایی توأم با آبی تشبیه کنم که باز هم این توصیف ناقصه. هر جزئی از این رنگ‌ها صدها معنی و مفهوم داشت که بی اندازه زیبا بودند و به همراه نوعی از موسیقی ازلی که مربوط به اونجا بود و امکان شنیدن و احساس اون در این دنیا و خصوصاً با حس‌های پنجگانه ما وجود نداره در روح من و انوار من به صورت تلطیف شده ذخیره میشد تا برای خودم بمونه و بایگانی بشه. این دردها برای من به معنی گرم شدن، لطیف شدن، آرام شدن و احساس شارژ شدن بود و گویی که بخشی از روند تکامل من بود. در مرور زندگیم وقتی به لحظه‌ای می‌رسیدم که کار نادرستی کرده بودم اما بعداً پشیمون شده و ترکش کرده بودم، همه جزئیات اون کار رو مطابق با واقعیت و به صورت بسیار شکفته با آگاهی کامل مشاهده می‌کردم. ولی درک جدیدی از اون موضوع برام باز می‌شد. اگر ترک اون کار مورد پذیرش بود، تأثیرات کارم رو با شرایطی به گونه‌ای محو
ادراک و مشاهده می کردم. در بعضی از موارد اگه به اون کار بر نگشته و ترکم رو نشکسته بودم، آثار مثبت دیگه ای از ترک اون برای من به شکل زیبایی، وسعت و خوشی‌های پدیدار شده بود. به طور کلی اگه در مورد هر کار نادرستی یک پشیمانی همراه با ترک اون کار می داشتم، هیچ گونه درکی از شرمندگی یا خجالت برام باقی نمونده بود و بسیار هم رضایتمند بودم. بیشترین چیزهایی که در اونجا از انجامشون یا عدم انجامشون رنج می بردم اینها بودن: قضاوت‌هایی که از من سر زده بود، لحظاتی که هدر داده بودم، کمک‌هایی که میتونستم انجام بدم ولی انجام نداده بودم، از شادی‌های مجاز و بیچشم داشتی که میتونستم به وجود بیارم و هدیه کنم ولی انجام نداده بودم. و همینطور از نگرانی‌هایی که به علت کم اطلاعی از حضور خداوند به خودم تحمیل کرده بودم. درباره عذاب باید بگم که عذابی که انسان‌ها در اونجا می‌دیدن رو به صورت آشکار درک می‌کردم. خصوصاً کسانی که خودشون رو از بین برده بودند یا کسی رو عمدن از بین برده بودند. من خودم قبل از تجربه نزدیک به مرگ بعضاً به انتقام و از بین بردن خودم و دیگران فکر می‌کردم. برای همین این موضوع در اونجا برام کاملاً شکفته شد و راهنمای من به شکل بخصوصی توجهمو به این موضوع معطوف می‌کرد. من کسانی که در اثر اعمالی که در دنیا انجام داده بودن عذاب می‌کشیدند رو خیلی شدید و با تمام جزئیاتش می‌دیدم. ولی به کار بردن کلمه دیدن برای این ادراک نه تنها غلطه، بلکه ابداً گویای چیزی که در اونجا به عنوان اطلاعات به من منتقل میشد نخواهد بود. چرا که من به شکلی بسیار فراتر از این دیدن جسمی و چشمی و با چشم روح میفهمیدمش. در حقیقت بیشتر از این که بگم میدیدم، باید بگم که من در هر نقطه از اون دردی که برای اون روح مورد نظر وجود داشت حضور داشتم و کوچکترین جزئیاتش رو درک میکردم و میفهمیدم. ولی اون روح مورد نظر چیزهایی رو که دریافت میکرد به عنوان ابزاری برای پالایش شدنش بود و تا هر موقع که زمان پالایشش به اتمام میرسید ادامه داشت و بعد باید منتظر میمون تا هنگامه‌ای فرا برسه که من ندیدم و نمیدونستم که کی میرسه، که شاید همون قیامت بوده باشه. که من خلق کردن نفختم این روی اتفاق افتاده، گل آدم به سرشتند و به پیمانه دادن. من یه سر از وجود خدا در من هست، من خیلی فرق میکنم. حالا اینا رو اطلاع ندارم، اشکالی هم نداره. این که یه بچه کلاس اولی فرض کنید معلمش میاد گوشش رو میگیره بودم شد دیگه از این کارا نکن. من وقتی که میرم اونجا یه همچه حالتی دارم، منو به سیخ و سلاغانی میکشن، به چلونند و نمیدونم زجرم بدن و چیکار کنم. من اومدم یه امتحانی دادم، این امتحان رد شدم، دوباره میرم امتحان میدم، بگیرم ناپلونی قبول شدم، دعوام گرفتم، همونم دمم گرم، خیلی عالیه. اینقدر به خودم گیر ندم، من فقط سعی کنم خوب آدمی باشم. تمام این زندگی منو که نشون دادن، نه قاضی بود، نه کسی میز گذاشته بود، نه اومده بودن نشسته بودن، خودم من قضاوت میکردم، من خودم مسئول تمام این موضوع بودم، خودم ذره ذره این زندگی ما 27 سالم به اندازه 200 سال بگم طول کشید، بیشتر طول کشید، ولی با تمام بازتاباش، با تمام جزئیاتش من زندگی خودم مو به مو اینا رو بررسی میکردم و به خودم نمره میدادم، مو رو از ماش میکشتم، نمیذاشتم کوچکترین مثلا ارتاقی به من بشه یا اتفاقی در حقم بشه. خودم اونجا مسئول همه کارهای خودم شده بودم. درباره افرادی که خودشون رو از بین برده بودند، این افراد همچون میوه‌ای هستند که از درخت هستی کنده شدن. انگار که خودشون رو از کل هستی جدا کرده بودن و انگار که در نوعی از تاریکی و تنهایی مطلق فرو رفته بودن و با هیچ چیز و هیچ جزئی از عالم ارتباط نداشتند. در لایه غیر قابل نفوذ از تنهایی و بیکسی فرو رفته بودند و به هیچ وجه قابلیت ارتباط گیری با عالم بیرون از خودشون رو نداشتند. اینها بدترین وضعیت عالم رو برای خودشون به وجود آورده بودند و به دست خودشون رو از کل عالم هستی که همچون درختی کل اجزایش تا بی‌نهایت به هم پیوسته هست کنده و جدا کرده بودند.
و بنابراین عملاً از عالم جدا شده بودند. میتونم بگم که این افراد در اون دنیا در حالتی شبیه به انفرادی قرار گرفته بودند. البته نه اینکه دورشون دیواری باشه، بلکه منظورم اینه که انزواشون طوری بود که چیزی از دنیای پیرامونشون نمیفهمیدند. بی ارتباط با عالم شده بودند. در خود فرو رفته و تک و تنها در شرایطی بسیار تلخ و غیر قابل وصف و بریده شده از همه چیز قرار داشتند. فقط وقتی که از دنیای مادی کسی کار خیر انجام میداد و پاداشش رو به یکی از اینها تقدیم میکرد نوعی گشایش براشون حاصل میشد. یعنی تنگنا و محدوده بسته انزوای اونها قدری وسیع‌تر و بازتر میشد. اگر بخوام تشبیه کنم مثل کسی که درون کیسه قرار گرفته باشه و بدون اینکه در کیسه رو باز کنن وقتی براش یه خیری رو میفرستادن این کیسه کمی وسیع‌تر میشد. البته این فقط یک تشبیه بود وگرنه چیزی مادی و دیوارگونه گرد اونها نبود، بلکه انزوای مطلق اونها ناشی از عملشون و از بین بردن خودشون بود، نه اینکه دیواره یا کیسه‌ای وجود داشته باشه. این توصیف آقای زمانی قلعه دقیقاً تجربه خانم انجی فنیمور رو در اثر خودکشی یادآوری میکنه و تجربه خانم فنیمور در کانال هست و در واقع ویدیوی قبلی همین ویدیوی خانم فنیمور هست. بنابراین هرچی بیشتر با خدا دوست باشیم و به غیب و فرشتگان باور و ایمان داشته باشیم در اون بود از وضعیت بهتری برخوردار میشیم و هر چقدر که با خواسته های شیطانی بیشتر همراه بشیم بعد از خروج از کالبد شرایط بدتری خواهیم داشت. چون آنچه بدی یا خوبی میکنیم تا وقتی در بدن هستیم به نوعی پنهان و خفته هست و با خروج از بدن همه چیز انگار بیدار شد و آشکار میشه. یعنی وقتی از بدن بیرون میزنیم انگار که چشم بندی از روی چشم ما برداشته شده باشه، ناگهان همه چیز رو به شکل عجیبی اصلی تر و واقعی تر از قبل میبینیم و میتونیم اصل همه چیز رو کامل، دقیق و با جزئیات کامل ببینیم. اینطور که تا وقتی در بدن پنهان هستیم نمیتونیم ببینیم اعمال ما به چه چیزهایی منجر شدن و چه چیزهایی رو باعث شدن. اما با خروج از بدن دیگه چیزی از ما و ارواح دیگه مخفی نیست و در اون بود به وضوح کامل مشاهده میکنیم که هر کار ما چه نتایج و تأثیراتی رو در عالم به وجود آورده و دنباله هاش رو که تا بی نهایت در عالم پخش شده با تمام جزئیات مشاهده میکنیم. انگار که دنباله کارهای ما نه تموم میشن و نه از حرکت میایستن. درباره دیدن ملائک و دیگر اشکال زندگی در اونجا باید بگم که مانند دیدن اینجا نیست که ما فقط ظاهر هر چیزی و لایه سطحی و بیرونی اون و فقط قسمتی که به طرف چشمهای ما قرار میگیره رو ببینیم و تازه اون هم به صورت ناقص، بلکه در اونجا شناخت هویت، باطن و واقعیت هر چیزی رو حضوری و با اشراف کامل میفهمیدم، نه اینکه فقط با چشم سر ببینم. ولی در اونجا سلسله مراتبی وجود داشت که همه چیز رو در عین پیوستگی از هم جدا می کرد و بسیار پیچیده و بسیار هم منظم بود. فرشتگان، انسانها و دیگر موجودات هر یک درجات و جایگاه بندی مختلف داشتند و من اکثرشون رو مثل این بود که فقط نظاره‌گر بودم و درجات اونها برام قابل دسترس نبود. حتی ارواح انسانی هم در درجات و مرتبه های بسیار متفاوتی اونجا بودن و ضرورتی نبود برای من که تداخلی با اونها داشته باشم چون از جنس من نبودند و بعضی از اونها اصلا سنخیتی با من نداشتند، مثل ارواح حیوانات، جن یا ملائک که بسیار متفاوت بودند و تجلی‌های گوناگون داشتند. درباره شکل ارواح باید بگم که ما در اینجا مادی هستیم، بنابراین لباس میپوشیم و ستر عورت میکنیم. به نفسانیات و موضوعات شهوانی بدن خود و دیگران هم متوجه هستیم. علتش اینه که این بدنهای مادی محدود و ناکامل هستند و مواردی همچون دیده شدن یا مستور شدن، مورد توجه قرار گرفتن یا نگرفتن و غیره برای شکل مادی ما مطرح میشه و موضوعیت داره. اما روح نیاز به لباس، پوشش یا ستر عورت نداره. روح یک ماهیت و یک واقعیت مطلق و کامله
و به شکل زمینی یا انسان مادی نیست، بلکه در واقع روح نوعی از وجود هست که به طریقی بسیار زیبا و شگفت‌انگیز درک میشه. از نظر ما که با 5 حس مادی و محدود به دنیا نگرش و شناخت پیدا میکنیم، زیبایی بر اساس صورت ظاهری موجودات تعریف میشه. بنابراین نمیتونیم تصور درستی از زیبایی واقعی و فرامادی داشته باشیم و من هر چقدر بخوام اون زیبایی کامل و غیر ظاهری رو که بر اساس باطن پدیده ها به وجود میاد توضیح بدم، باز هم بیانم ناقصه و حرفم نامفهوم به نظر میرسه. چون کلماتی برای شرح اون زیبایی کامل و واقعی که شامل روح و دنیای غیر مادی میشه ندارم و نداریم که بشه اون کلمات رو به کار برد. من در اون بود زیبایی و زشتی درونیات دیگران رو میفهمیدم و واقعیت وجودی اونها بود که کاملا در اختیار من قرار میگرفت. توجه من به جسم، شکل اندام و ساختار کالبد انسانها که میتونه ابزار شهوانیات بشه نبود، بلکه وجود ارواح انسانها به گونه‌ای بود که برای اونچه که مشاهده و ادراک میشد پوششی لازم نبود. یا مثلا سرما، گرما یا هر چیز زمینه دیگه‌ای نبود که بخواد تأثیر بذاره و نیاز به پوشش و لباس ایجاد بشه. در واقع ملیت، رنگ پوست، ترکیب استخوان‌بندی هیکل، چهره و چیزهای دیگه در اونجا کاربردی نداشت و اینها فقط برای این دنیا مفید هستند. درباره افراد زنده هم باید بگم که من در اون حال وقتی افراد زنده رو میدیدم تک تک سلول‌های تشکیل دهنده موجودیت افراد رو میشناختم. میگم میشناختم چون فراتر از دیدن بود. هر کسی هم که بود فرق نمی‌کرد، آشنا یا غریبه. در اون حالت تک تک سلول‌های همه رو میدونستم، میفهمیدم و به شکلی غیر قابل تصور در مورد ارتباطی که بین من و اونها یا هر سر سوزن از وجودشون برقرار بود به اندازه دنیای گفتنی و حرف برای گفتن داشتم و از هر نقطه وجودشون اطلاعات وسیعی رو دریافت می‌کردم. دریافت‌های موجگونه، موسیقیایی، رنگ در رنگ، موج در موج. البته این که میگم رنگ، منظورم چیزهایی از قبیل رنگه که البته با هیچ رنگی که ما میشناسیم نمیتونم توضیحش بدم. در واقع هم رنگ هست و هم نیست. در کسری از ثانیه و اصلا بدون صرف زمان یک دنیا مفهوم و مطلب بین ما، یعنی بین من و وجود دیگر مخلوقات و پدیده ها رد و بدل میشد. همینقدر بگم که میزان دریافت و درک و فهمیدنی هایی که وقتی در اون بعد قرار میگیریم از وجود دیگر موجودات به وجودمون سرازیر میشن کرانه نداره و این واقعیتیه که بعد از خروج من و شما از بدن برامون رخ خواهد داد و بی نهایت مطلبی که تا هنگام حضور در بدن مادی برامون نامعلوم و غیر قابل فهم بوده ناگهان و به یک باره معلوم و فهمیدنی میشه. انگار تا وقتی در بدن مادی هستیم خواب آلوده ایم و در یک خواب عمیق مطالبی پراکنده رو نیمه و ناقص میبینیم و گوشها و چشمهای ما غرق در خواب و نافهمیه. اما با خروج از بدن بلافاصله انگار بیدار میشیم و موضوعات این عالم بیکرانه به قدری برای ما مشهود و فهمیدنی میشن که وصفش نه برای من و کلمات ناقصم ممکنه و نه گوش و مغز شنوندگان ساکن در کالبد توان و تصور درک اون موضوعات و پدیده ها رو داره. در این باره احساس میکنم هر چقدر بگم باز همون ادراکات، دریافت ها و مشاهدات، البته اگه بشه اسمش رو مشاهدات گذاشت، ناقص بیان شده و ضعف کلام باعث میشه تشریح دقیق واقعیات اصیلی که در اونجا هست ضعیف یا خراب منتقل بشه. درباره بدن و لباس ارواح هم همینطوره. اصلا این مفاهیم انقدر در اونجا متفاوته که دیگه این معناهای مادی براتون کم معنا میشن. البته که گاهی بعضی از افراد که تجربه نزدیک به مرگ داشتن مواردی رو گزارش میکنن که حاکی از مشاهده نوعی لباس یا چیزی شبیه به پارچه و امثال اون برای ارواح یا فرشتگان بوده. اما من شخصا چنین چیزی رو تجربه نکردم. و البته که در تجربه های نزدیک به مرگ افراد مختلف وجود تفاوت در جزئیات یک واقعیته.
و احیانا برای هر فرد و روح تمایزاتی در تجربه هست. درباره مأموریت اونطور که به من نشون داده و تفهیم شد این بود که در اینجا کارهام رو درست انجام بدم که البته خیلی سخته، ولی فقط کافیه که نهایت سعیم رو بکنم. اگر نهایت سعیم رو کردم وظیفم انجام شده. و دیگه این که به خداوند نزدیک و عاشق باشم، انگیزه من خدمت به خلق خدا باشه و چشم داشتی نداشته باشم، قضاوت و مقایسه نکنم و همه رو دوست داشته باشم. من کل زندگیم رو از لحظه پیش از تولدم با یک هوشیاری فراتر از هوشیاری یک فرد بالغ و با آگاهی بسیار فراتر از یک فرد بالغ طی کردم. یعنی عیناً مثل این که در یک تئاتر هم خودم بازی کنم و هم خودم رو تماشا کنم در زندگیم حضور داشتم. هم بازیگر و هم مجری زندگیم بودم و در عین حال تماشاگر. البته این مثال به درستی اون تجربه رو نمیتونه بازگو کنه و خیلی والاتر و بهتر از اینها زندگیم رو مرور و تجربه میکردم. با آگاهی وسیع و کامل نسبت به همه چیزهایی که به من مربوط میشد. در حقیقت به این گونه بود که من زندگیم رو فقط به عنوان یک ناظر مشاهده نمی کردم، بلکه اونو دوباره شخصاً و با اشراف بسیار کاملتری زندگی کردم، اما این بار با عمق و وسعت بسیار بسیار بیشتر اعمالم و چگونه بودن و زیستنم رو می دیدم. همراه با پنهانیات و نتایج پس پرده اعمالم تا جایی که تأثیر و دنباله های هر عملم رو بر زندگی انسانهای دیگه به صورت زنجیروار می دیدم و از موارد خوبش لذت می بردم و از ناخوبهاش هم زجر می کشیدم. وجود من، یعنی من اونا رو انگار که خود اون داره این تجربه رو میکنه، دقیقاً عین اون درد من برام قابل لمس بود و اونو احساس میکردم و اینقدر این شدید بود که من پیش خودم یه لحظه مثل اینکه اینجا فکر کنیم که حالا اونجایی که من رفته بودم بدتر بود از اینجایی که هستم یا اونجا قشنگتر بود. من اینطوری به ذهنم میرسید که پس به من گفته بودن تو رو میبریم میندازیم تو جهنم. همون جهنم من میخوام. من نمیتونم این همه درد تحمل کنم. من چه جوری وجود من گنجایش این همه درد و رنج داره؟ واقعا اون خیلی بر من عذاب و بر شدید بود. یه احساسات مادرانه، احساسات دوستانه اون همسایه، احساسات اون کودک، اینا به این شکل شگفت تغییر کرده و آسیب بهش وارد شده و اونا رو حالا دارن تقدیم من میکنن. اینا مال توه، اینا رو تو برداشتی آوردی، اینا رو تو ذخیره کردی برای خودت و میخواستن اونجا به من تفهیم کنن که اعمال تو چه بازتابایی داشته. به این صورت تمام زندگی من، هر شادی که به وجود آورده بودم، هر درد و رنجی که به وجود آوردم، اینا رو کاملا تحویل من دادن چون مال خود من بود. درباره پرستاری که وقتی در بیمارستان بعد از تصادف نگران حال من بود و من افکارش رو میشنیدم و دوست داشتم که باهاش آشنا بشم، باید بگم که بعد از اینکه مدتی از بهبودی جسمیم گذشت، مدتی هم طول کشید تا حال روحیم بهتر بشه و از کوهگردی و عزلت در نهایت به خونه اومدم و کم کم به لباسها و سر و وضعم رسیدگی کردم و یک روز ظاهرم رو مرتب کردم و به ایشون مراجعه کردم و شروع کردم به نشونی دادن از وقایع اون روز تصادف که یادتون هست من همون بیمار تصادفی هستم که شما فکر می‌کردید مرده و در اون روز چنین و چنان افکاری رو در مورد من داشتید. اما اون خانم پرستار با شنیدن نشانی‌های من بلافاصله مثل کسی که بهش شوک روانی وارد شده باشه ترسید و فرار کرد و تمام. در واقع من به بدترین وجهی امکان خواستگاری رو از بین بردم و بعدها متوجه شدم که در حقیقت من به ایشون آسیب روحی رسونده بودم، چون که با خودش فکر میکرد چطور ممکنه کسی با اون دقت از افکار من در اون لحظات باخبر شده باشه. اما به هر حال اتفاق افتاد و من فقط توبه کردم و هنوز هم از خدا طلب بخشش میکنم. این اتفاق و بعضی از موارد مشابه برای من تجربه شد و تصمیم گرفتم که دیگه از دانسته های خودم که در اون بود درباره دیگران گرفته بودم استفاده نکنم. یک مورد مشابه هم در ویدیوی قبلی هست که ایشون توضیح دادن درباره کسی که افکار ناجوری داشت و آقای زمانی در اون بود این موضوع رو دیدن و کاملا اطلاع پیدا کردن و وقتی برگشتن رفتن تا اون شخص رو از عواقب اون نیتی که داره باخبر کنن.
اون مورد هم خیلی جالبه که در ویدیوی قبلی که لینکش رو توی توضیحات میذارم میتونید بشنوید. فکر میکنم که ویدیوی ادراکات آقای زمانی قلعه یک قسمت سومی هم داشته باشه. ممنون از اینکه تا اینجا همراه هم بودید و امیدوارم که از ویدیو خوشتون اومده باشه. تا بعد.